This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 25. 1. ماشین شما چند تا در داره؟ ماشین من 4 تا در داره. 2. آیا همه درها مخصوص راننده هستند؟ خیر، همه درها مخصوص راننده نیستند. 3. پس کدام در مال راننده است؟ در جلو سمت چپ برای راننده است. 4. ترمز زیر کدام پاست؟ ترمز زیر پای راست است. 5. در ماشین شما فرمان کدام طرف است؟ فرمان ماشین من در طرف چپ است. 6. کدام ترمز پایین تر است؟ ترمز دستی یا ترمز پایی؟ ترمز پایی پایین تر از ترمز دستی است. 7. پشت سر راننده چیست؟ صندلی عقب، شیشه عقب و صندوق عقب پشت سر راننده هستند. 8. شیشه جلو در کدام قسمت است و شیشه عقب در کدام قسمت؟ شیشه جلو در قسمت جلو روبروی راننده است و شیشه عقب در قسمت عقب پشت سر او. 9. چراغ داخل ماشین شما در کجاست؟ چراغ داخل ماشین من بالای سر راننده است. 10. ماشین شما چند پنجره دارد؟ هر یک در کدام قسمت است؟ ماشین من 4 پنجره دارد. 2 پنجره در قسمت جلو و 2 پنجره در قسمت عقب. 2 پنجره در طرف راست و 2 پنجره در سمت چپ است.